از آخرین باری که من دخترتون رو دیدم 10 سالی میگذره، ولی تا اونجایی که من پرونده رو دوباره مرور کردم و حرفایی که از شما میشنوم، بعید میدونم این شروع آسیب زدن‌ها صرفاً از یه احساس سهل‌انگاری ناشی بشه. با قصه خوردن هم خودتو اذیت میکنی هم بابا رو. من آدم که هیچ کاری نمیتونم براش انجام بدم. بابا رو به آرزوش برسون. باید راجع به عقدمون با هم حرف بزنیم. خودشونم؟ اول فکرم پدر شماست. بعد که یه خودشو معرفی کرد نمیخواستم فیلمو بهشون بدم. حالا فیلمو برای چی میخواست؟ نمیدونم، ولی بیشتر دنبال فیلم‌های آرشگاه بود. چون عجله داشت، منم یه کپی گرفتم فیلمو خام بهش دادم. عقد تو با نکیسا از یه ور درسته، از یه ور غلط. درسته چون میدونم چرا این تصمیم رو گرفتی. غلطه چون تو خیلی سوال از نکیسا داری که بی‌جوابه. تا عقد نکنیم خیالم راحت نمیشه. تا چند ساعت دیگه عقدتونه، دیگه همه چی تموم شد، حداقل برای تو تموم شد. این نامه رضایت خسروه، از دادگاه گرفته. دستتون درد نکنه. پس از بیمارستان راه افتادین زنگ بزنید تا اون موقع دیگه فرزادم رسیده. نکیسا هنوزم دیر نشده. میتونی منو بذاری خونه، خودت هم بری دنبال زندگیت. زندگی بهتری رو بدون حضور شما برای خودم سراغ ندارم. سلام. سلام. وای همش نگران بودم دیر رسیده باشم. نه خوب رسید. مامان کو؟ مگه مامان نیومده؟ عروس خانم تشریف بیارید. ببخشید میشه کمی صبر کنی، من مادرم هنوز نرسیدن. بعد بازی رستا با پسرم به سختی جمع جورش کردم. نشوندمش پای سفره عقد با دختر خالش، اما نذاشت. به همش زد. باید ببینمت، دارم میام اونجا. چیزی شده؟ باید حضوری بهت بگم. الو نکیسا، تا چند دقیقه دیگه با رستا از بیمارستان بریم بیرون. فراموشی بگیرم. من در خطرم بیش، بی بال و پرم بیش جهان، یعنی یک چرخش بی منی. من در خطرم بیش، بی بال و پرم بیش جهان، یعنی یک چرخش بی منی.
ببین نام من از نامت جدا شد، بیرحم من سهم من از تو گریه ها شد. این خانه بعد از تو شده دیوان خانه، در من نمرده این جنون عاشقانه. من در خطرم بیش، بی بال و پرم بیش جهان یعنی یک چرخش بی منی. من در خطرم بیش، بی بال و پرم بیش جهان یعنی یک چرخش بی منی. اشتباه شده که شده. دلم میخواد اشتباه کنم. به تو چه مربوطه؟ یعنی چی اشتباه شده؟ با این اشتباه دل یه دختر دیگه داره میشکن، اصلا برات مهم نیست؟ نه برام مهم نیست. به تو چه ربطی داره اصلا؟ نمیخوام دیگه هیچی هم ازت بشنوم. برو از اتاقم. همین حرف آخرته؟ آره حرف آخرم. برو بیرون از اتاقم. چطوره شماها؟ وایسا ببینم. شماها که با هم خوب بودین، جونتون برای هم در میرفت. چی شده تازگی‌ها؟ تو مشکلت با ازدواج آرش و رستا چیه؟ آرش و رستا حق هم دیگه نیستن. مشکل من اینه. یعنی چی حق هم نیستن؟ آمدن خواستگاری حرف زدیم. ماجرای دختر خاله آرش هم که تموم شده. تموم نشده مامان، ماسمالی شده. شما هم ترجیح دادین به روی خودتون نیارین، ولی بالا بریم پایین بیاین این کار اسمش خیانته. همه شما هم تو شریکی. نمیفهمم خیانت به کی؟ آبا مگه نگفتم به تو ربطی نداره؟ به تو چه؟ ناهید خانوم ببخشید من شرمندم. برین الان تو خانم بیاد باز من دعوا میکنه. آخه این چه دردیه که تحملش سخت‌تر از این زخمای لعنتیه. درد عشق. ولی در مورد دختر شما که مدت‌ها تحت نظر خودم بوده و میدونم که از نظر روانی سالمه، خیلی بعید به نظر میرسه. مگر اینکه تو اتفاقی که برای خواهرش افتاده واقعا موثر باشه. ناهید خانوم ممنونم خانم. ببخشید.
خاطر زنگ بخوری مامانته. بسم الله الرحمن الرحیم فانکحوا الایام منکم والصالحین من عبادکم و امائکم ان یکونوا فقراء یغنهم الله من فضله. رستا عقدو به هم بزن. هیچ کاری نکنی تا من بیام و میام برات توضیح میدم. والله واسع علیم. دوشیزه رستا پژوهی الو؟ فرزند خسرو، رستا شنیدی چی گفتم؟ این پیوند رو بین شما و نکیسای شاپوری فرزند سعید آغاز کنم. تو یاوا آقا یه ذره تندتر برو. مهر و صدا کلام خداست، آینه هست و شمعدان شاخه نبات و به وحدانیت حضرت حق جل جلاله یک قطعه سکه طلا تمام بهار آزادی. وکیل هستم. ببخشید حاج آقا، مادرم زنگ زدن دیگه، همین الان دارن میرسن. الان تلفن ایشون بود، یه ذره اگه میشه صبر کنین تا بیان. من که گفتم خانواده بعدی بیان عقدشون رو انجام بدیم. حالا اگر واقعا سریع میاد باشه مشکلی نداره. ببخشید. چی شده؟ بچی میخوای عقدو به هم بزنی؟ یه دقیقه صبر کن. یه دقیقه صبر کن. اینجا کار چرا میتونی این کار بکنی؟ من اصلا نمیفهمم یعنی چی؟ یعنی چی مامان؟ این چه حالیه؟ چی کار کردی آقا؟ من اصلا نمیفهمم چی میگی. چی و چی کار کردم؟ خودتو به اون را نزن. من میدونم عروسی آرش و دختر خالش رو تو به هم زدی. رستا روحش هم از این ماجرا خبر نداشته. حرف زدنات با بابای آرش، با نامزد رابی. چیزی بر خود داستان درست کردی ها. من هیچ کدوم از این کارا رو نکردم. حرفات با آرش و نکیسا هم شنیدم. چی به نکیسا میگفتی؟ رستا رو زود از بیمارستان ببره. میخواستی آرش رو نبینه و نفهمه تو چه غلطی داری میکنی؟ تو گفتی میخوای آرش و رستا رو به هم برسونی. همش به خاطر خودت بود. اون عشقی که ازش دم میزدی آرش بود، نه؟ واسه همین انقدر مخالف ازدواجشون بودی. واسه همین انقدر با رستا دعوات میشد. اون خیانتی ازش حرف میزدی. گوش کن. دست به من نزن. خیلی دلت میخواد الان رستا و نکیسا زود عقد کنن که تو به هدفت برسی، آره؟ من به نشونه‌های اعتقاد دارم بابا. کدوم نشونه مامان؟ دقیقا همون موقعی که تو میخوای به خاطر دل خودت یه رابطه رو خراب کنی، نکیسا میاد خواستگاری. اگه این نشونه نیست پس چیه؟ قرار صحبت با سرهنگ امروزم برای همینه. موضوع راجع به رستاست، نه؟ عهدی که با خودم بستم. کجا حالش بد شد؟ جلوی خونه من تا در رو باز کردم یه دفعه حالشون به هم خورد و شب عروسی نکیسا؟ آروم باش مامان، آروم باش، بذار توضیح بدم. چطور تونستی با خواهرت همچی کاری بکنی؟ بس کن مامان، بس کن. چیکار میخوای بکنی؟ میخوای رستا رو نابود کنی؟ تو نابودش کردی، من میخوام نجاتش بدم. میخوای منو نابود کنی که رستا رو نجات بدی؟ یه بار نابودم کردی کافی نبود؟ جواب
جواب بابامو چی میخوای بدی؟ مطمئن باش باباتم بود همین کارو میکرد. بابا اگه بود من این آدم نبودم. تو منو اینطوری کردی. کاری کردی که فکر کنم قاتل بابامم. کاری کردی که تا آخر عمرم احساس گناه کنم. یادته؟ وقتی بابا مرد حتی تو چشمام نگاه نمی‌کردی. منو نگاه کن مامان. نگاهم کن. من آوام. منم دخترت. رستان به اندازه تو دختر منه. به اندازه من نیست. خیلی بیشتر از منه. مامان گوش کن. من هر کاری کردم برای خاطر عشق بود. اگه خودت همیشه نمیگفتی عشق بهترین و زیباترین حس دنیاست. من عاشق آرشم. از اول بودم. من عاشقش بودم. خواهش میکنم. التماست میکنم هرچی که ساختم خراب نکن. اونو بزن. چرا ناید خانم نمیاد بالا؟ آوا راستی برش. عروس خانم چی شد؟ مادرتون نیومده هنوز؟ خانواده بعدی واقعا صداشون در اومده. ببخشید حاج آقا، من خواهرم همین الان رفتم پایین مامانو بیارن بالا. ببخشید. ما هنوز یه رو از وقت قانونیمون باقی مونده. حالا 2 دقیقه منتظر بشه. اتفاقی نمیفته حاج آقا. اگه یه قدم دیگه برداری به روح بابام قسم باید جنازه‌مو از اینجا ببری بیرون. اینو نگاه کن. برای همچین روزی گرفته بودم. اگر یکیشو بخورم همینجا میمیرم. دخترت با زجر جلوی چشمم میمیره. اون وقت آخر عمرت حسرت میخوری که چرا نذاشتی همه حرفامو بهت بگم. حالا میتونی بری و همه چیزو به همه بگی. منم همینجا میمیرم. زندگیم دست توه. تصمیم بگیر مامان. همه کار کردم که جلوی رستا رو بگیرم، اما نفهمید. نخواست که بفهمه. به خودم اما من خواهر بدی نبودم. از وقتی که خودم رو شناختم غمخوارش بودم. با گریه هاش گریه کردم، با خنده هاش خندیدم. تنها اشتباهم این بود که با آرش آشتاش کردم. فکر می‌کنی حالا خودم خوبه؟ مامان اینجا رو ببین. این همون دردیه که تحمل این زخما در مقابلش آسون تره. همه منتظر شما. خواهد برای خونم. با هم دیگه میریم تو. بهش تبریک میگیم. مگه شما خوشبختی رستا رو نمیخواد؟ نکیسا رستا رو خوشبخت میکنه. به هم قول داده. اگر این کارو نکرد میکشمش. به روح بابام قسم این کارو میکنم. اون رستا رو خوشبخت میکنه. منم آرشو. به بعدش هم فکر کردم من و آرش از این کشور میریم.
یعنی چاره ای هم جز رفتن و قطع ارتباط نداریم. اینطوری بهترم هست. چشمت به من نمیافته که اذیت شی. اینجا همین الان حق مادری رو برام تموم کردی اگر حالمو بفهمی. تو رو خدا بذارم راست و خوشبخت بشم من. خواهش میکنم به اعتماد کن. خدا به دادت برسه. از کجا میدونی که خدا به داد دلم نرسیده باشه؟ داره دیر میشه، تصمیم بگیر. یا برو بالا و حقیقت رو به همه بگو و منو همینجا تموم کن، یا اینکه حقیقت رو توی سینه‌ات نگه دار و مثل همیشه محرم رازم باش. به به، مادر عروس خانم تشریف آوردن. کاش که یه روز برنامه عقد رو میگذاشتن که اینقدر مادر عروس خانم گرفتار نباشه. حالا بفرمایید. چقدر دیر اومدی؟ سکته کردم بودو دیگه. مادر عروس خانم اگه اجازه میفرمایید که برنامه عقد رو اجرا کنیم. چشمش قرمز. خاطر بابا ناراحت، دوست داشت اینجا بود. خب عروس خانم، واسه بار سوم به من اجازه میدی وکیل هستم؟ با اجازه پدرم که در حال حاضر بیمارستان هستن، جاشون خیلی خالیه، و مادرم بله. بابا جان خوبی؟ دستا ناراحت میشه، علامت خوشحال بشی. خوشحالم. بسم الله الرحمن الرحیم. زوجت موکلتی رستا بنت خسرو لموکلی نکیسا ابن سعید علی الصداق و علی المهر و مع جمیع الشرائط فی هذه الورقه و فی هذا المجلس قبلت النکاح و الزواج له علی الصداق. زوجتها موکلتی باذنها باذن ابیها علی الصداق و علی المهر قبلت النکاح له هکذا. پروردگارا این ازدواج رو مبارک، این ازدواج رو پایدار، مهرشون رو افزون، زندگیشون رو با صفا و با صمیمیت و نتیجه این زندگی رو فرزندان صالح و شایسته مقرر بفرما. پیوندتون پاینده و پایدار. به افتخار عروسان و آقاها دست
ممنون مامان. بیاین سوارشین برسونمتون. خانم ممنون خودم. خواهش میکنم به سلامت. خانم بفرمایید نوبت شماست. ممنون. خواهش میکنم. سلام بفرمایید. بله چند لحظه گوشی خدمتتون باشه. این داستانی که برای من تعریف کردین اثباتم شده؟ فرض کنید شده. میخوام بدونم مجازاتش چیه. حکمو که دادگاه میده، ولی خب این بستگی داره به خیلی مسائل زیادی که دور و برش هست. مثلا سوء پیشینه متهما، شرایطشون تو ارتکاب به جرم، نظر قاضی، دفاع وکیل و خیلی مسائل دیگه‌ای که هست. به خصوص تو پرونده‌های مثل این که یه مقدار پیچیدگیشون زیاده و پر از ابهامه، یه مقدار کار کردن روش متفاوته. کمترین و بیشترین مجازاتش چیه؟ اگر جرم ثابت بشه شخص متجاوز حکمش اعدامه. و اما در مورد طراح نقشه تجاوز معمولا حکمشون زندان طولانی مدته، حداقل 10 سال. 10 سال؟ البته بستگی به سهمش در حین ارتکاب به جرم هم داره که مشارکت بوده یا معاونت. این دوتا خب حکمش متفاوته. بعضی وقتا هم البته تبعیدشون میکنن. در مورد این پرونده شاکی خیلی مهمه. شما باید بتونید رضایتش رو بگیرید. حالا سوال من از شما اینه که شما میخواین اثبات کنین یا میخواین دفاع کنین؟ مگه میشه از یه همچین ماجرای دفاع هم کرد؟ ما وکلا اصولا توقعی از آدما نداریم. کیه که تا حالا خطا نکرده باشه یا فکر خطا به سرش نزده باشه؟ همه جرم و جنایت‌ها تو یه لحظه اتفاق میفته. یه آنه، خشم، وسوسه، نفرت، هر کدوم از اینا میتونه باشه. من به شخص آدما رو بر اساس اون لحظه قضاوت نمی‌کنم. پس بله، از هر کسی میشه دفاع کرد.
اگه خودشو معرفی کنه کمکی میکنه؟ وکیل بهتون گفت چه بلایی سرم میاد نه؟ از خودم میپرسیدیم بهتون میگفتم. چیزی نبود که ندونم. پس میدونستی همه این کارا رو کردی؟ زندگی بدون آرش برام فرقی با زندان نداره. میدونین وقتی برای اولین بار دیدمش یاد بابا افتادم. با همون نگاه، همون لبخند، همون قد مهربون. یادتونه وقتی شما هم دیدینش همینو گفتین. نمیتونستم دوباره حسرت بکشم و عشق زندگیمو از دست بدم. بعد خودمو نجات میدادم. قیمت نابود کردن خواهره. آرش حق من بود مامان. میتونستم تلاش کنم داشته باشمش ولی این کارو نکردم. چون فهمیدم یکی قبل از من دلش پیششه. منظورم دختر خالشه. اصلا دختر بدی نیستم مامان. عشق و انسانیت سرم میشه. ولی رستا چی کار کرد؟ همه رو نادیده گرفت. فقط به خاطر دل خودش. ببین من اینجا نشستم که به توجیهات تو گوش بدم. با این وکیل صحبت کردم. میگفت اگر خودت اعتراف کنیم ممکن از مجازاتت کم کنن. هنوزم میتونی راه درست رو انتخاب کنی. بابا، فرزاد، رستا، آرش چی؟ اونا هم بهم تخفیف میدن؟ من باشون حرف میزنم. راضیشون میکنم. مگه برای خسرو نبود؟ مگه من خسرو رو نجات ندادم؟ اونم اولش رضایت نمیدادن ولی من باشون حرف زدم، راضیشون کردم. اونا که غریبه بودن. اینا خانواده خودتن. من دنبال بخشش نیستم مامان. من سر آرش قمار کردم. زندگیمو روش گذاشتم. به همه چی هم فکر کردم. از لباس عروسیم گرفته تا قرصی که قرار خودم باش بکشم. یا به آرش میرسم یا انتخاب دیگه ای ندارم. نمیخوام که داشته باشم.
از من چی بابا؟ وقتی رو زندگیت قمار میکردی به مادر بیچاره‌تم فکر کردی که چه بلایی سرش میاد. نکنه میخواستی از من انتقام بگیری؟ نه، اصلا اینطوری که شما میگی نیست. اتفاقا من به همه فکر کردم، به شما، به بابا، به رستا. اگر 1% فکر میکردم رستا با نکیسا خوشبخت نمیشه، هیچ وقت همچی کاری نمیکردم. رستا حالش خوب میشه، شما که بهتر از من میشناسینش. مگه بعد از مهران نشد؟ الان هم حالش خوب میشه. من و آراشم که قراره از این کشور بریم، هیچ کس هم هیچی نمیفهمه. چرا نمیخواین اینطوری به قضیه نگاه کنیم؟ بلکه من نمیتونم مثل تو خودم رو گول بزنم. واسه همین دارم آتیش میگیرم. باشه، پس هر کاری که فکر میکنین درسته انجام بدین. حقیقت رو بگین. قسم میخورم نه ازتون ناراحت شم، نه جلوتون رو بگیرم. اینطوری هم شما آروم میگیرم. به این راحتی ها نیست که تو میگی. تو مادر نیستی بابا. مادر نیستی. پس برای آخرین بار برام مادری کن. ماما منو نگاه کن. قول بده هر تصمیمی که گرفتی اولین کسی که ازش خبردار میشه من باشم. این آخرین خواسته دخترته. آسون ترین راه برای من سکوته. میرسونمت. میخوام تنها باشم. اولین صبحونه زندگیمون. مرسی. این لحظات باید بهترین و شادترین لحظات زندگی آدم باشه، ولی ما به خاطر این شرایط و اتفاقاتی که افتاد همه چیو خیلی مجبور شدیم ساده و سریع برگزار کنیم. من بابتش ازت عذرخواهی میکنم. این حرفا چیه؟ من همین الانشم خوشحالترین آدم رو زمینم. دروغ نگفته باشم تو خوابم نمیدیدم این روزا رو. پس دیگه راجبش حرف نزنید.
فقط میشه یه سوال بپرسم؟ بپرس. دیروز جلوی محضر حالتون یه دفعه خیلی به هم ریخت. انگار که یه نفر رو دیده باشین. ولش کنین، اگرم نمیخواین بگذارین. در محضر من آرش رو دیدم داشت تو چشمام نگاه میکرد. آرش اومده بود اونجا؟ نه نبود، خیال میکردم که اونجاست. یا آن خیال کرد. این فکر و خیال یعنی این که هنوزم بهش فکر میکنی؟ نه؟ خیال یعنی چیزی که دیگه وجود نداره. خب یعنی به من وقتی که تصمیم گرفتم بهت بله رو بگم، یعنی که دیگه تا آخر عمرم فقط به تو که همسرمی تعهد دارم. من تا آخر عمرم دیگه به آرش فکر نمی کنم. خیالت راحت باشه. بیا زندگی جدیدمون مبارک. منم تا آخر عمرم همه زندگیم و عمر و روح و هرچی که دارم نثار شما میکنم. همه تلاشم هم میکنم که روزای بد و از یادتون ببرم. سلام. سلام. چه خبر؟ سلامتی. همه چی خیلی خوب و عالی. انگار تو رویام. بدون کمک شما مثل یه آدم تنهایی بودم که همیشه حسرت عشقش به دلشه. نمیدونم چجوری باید تشکر کنم. تو عروسیتون جبران میکنم. تو فقط روی قولی که دادی بمون و رستار خوشبخت کن. نیازی به جبران نیست. معلومه که رو قولم میمونم. من عاشق رستام. چیزی شده؟ یه مسئله مهمی هست که باید بدونی. ولی مهمتر از اون اینه که بعد از دونستنش همه چیزو فراموش کنی و به روی خودت نیاری. چیو؟ مامانم فهمیده. یعنی چی؟ چیو فهمیده؟ همه چیو. هر کاری که من و تو کردیم. اگر دیروز التماسش نمی کردم و تهدیدش نمی کردم عقدو به هم می زد. آخه چطوری فهمیده؟ چه فرقی میکنه؟
مهم اینه که الان همه چی میدونه. شما دختر آقای خسرو پژوهی هستین؟ شما؟ از دوستای پدرتونم. تا این چند وقت چند بار باهاشون تماس گرفتم که جواب ندادم. بعدم که گوشیش خاموش شد. از بچهای گاراژ فهمیدم. زحمت کشیدین تشریف آوردین. شما دخترشون هستین دیگه. بله. میشه چند لحظه تشریف بیارین؟ راجع به یه موضوع مهمی میخوام باهاتون صحبت کنم. خواهش میکنم. کی این اتفاق افتاد برای پدرتون؟ 2 هفته پیش. میشه دقیقش رو بگین؟ دقیقش شم 12 روز. ببخشید شما برای چی دارین سوالا رو میکنین؟ نمیدونم برای چی باید بهتون جواب بدم. چیز مهمی نیست. فقط محض کنجکاوی. میتونم ازتون یه خواهشی بکنم؟ بله. این شماره تلفن منه. به محض اینکه پدرتون به هوش اومد حتما با من تماس بگیرید. فامیل شما چیه؟ فامیلیم سخته. دوستان بهم میگن سرهنگ. امیدوارم هر چه زودتر حال پدرتون خوب بشه. میدونی الان پدرتون داره با کی حرف میزنه؟ نه کی؟ با یکی از مشتریهای گاراژه. یه سرهنگ بازنشسته است. میشه حد زد که داره راجع به چی حرف میزنه. حقیقت اینه که الان درد پدرتون از شما کمتر نیست، چون زجری که داره میکشه از شما کمتر نیست. خسروخان قرار بود آخرین بار یه فیلم دستم برسونه. گفتم خودتون نباز نکیسا. پای من گیره، سر من میره بالای دار. میدونستم اگه حقیقت رو بفهمی میذاری میری. من الان حالم از خودم به هم میخوره. از من یه خیانتکار ساختی، میفهمی یعنی چی؟ من پست‌ترین زن دنیا. ببخشی احساسم نذاشت جلوی عقد دخترتو با اون کثافت بگیرم. از زندان زنگ زدم، به خاطر من آدم کشته. میخوام ادامش کنم. نتونستم جلوشو بگیرم. نتونستی جلوی چی رو بگیری؟ دارم از تو میگذرم تا نگذره آب از سر تو. میشکنم من تو خودم تا نشکنه بال و پر تو. زندگی هیچ وقت برای ما دوتا کاری نکرده. اون که واسه عشق بمیره که فدا کاری نکرده، کاری نکرده. تنهای تنام میخوان به بازم
بشکن همه رو بازم میسازم، بازم میسازم. تو کوچه آخر بالامو بستن، من تو قفس و دورم نشستن. دل تنگ تمنه میشکنم پلا رو پشتم تا نترسم بر نگردم. هیچ جا دنبالم نگردین، من یه درد دور گردم. یه قدم مونده به دریا، ساحل و بارونه کردم. من همین حالا میرم که تو دلت نگیره بعدم. تنهای تنام میخوان به بازم بشکن، همه رو بازم میسازم، بازم میسازم. بالامو بستن، من تو قفس و دورم نشستم. دل تنگ تمنه تنهای تنام میخوان به بازم بشکن، همه رو بازم میسازم، بازم میسازم. کوچه آخر بالامو بستن، من تو قفس دورم نشستم. دل تنگ من، دل تنگ من، دل تنگ